خدایا در این سلول های تنهایی تو هستی و ثانیه هایی که به پای هر کدام سنگی بستند به سنگینی هزار خروار تا زمان نبکندی که با شخم زدن روان زندانیان سپری شود. خدایا در اطراف و در مقابل سلول من سلول های دیگری نیز هست، با ساکنانی که عمدتاً جوانند و اغلب بی هیچ گناه. من در این مدت صدای جوانانی را شنیدم که زجه می زدند و از تو طلب مرگ می کردند. معتقدم هیچ شکنجه‌ای برای بشر کشنده تر از تنهایی نیست. تنهایی است که جوان را پیر می کند، تنهایی است که از زندگی رنگ و از خوردنی ها طعم و از فردای ما امید را بیرون می کشد و به دور می اندازد. خدایا ما اینجا تنهاییم، یعنی مجبوریم که تنها باشیم. خدایا من اینجا شاهد آسیب جوانانمان بودم، جوانانی که از فرط ترس و تنهایی بر کف سلول ولو می شدند و داد می زدند بیایید، می خواهم اقرار کنم، اقرار به هرچی که شما بخواهید. خدایا در اینجا هر روز دیوانه ای به دیوانگان شهر افسوده می شود، استاد دانشگاه افسردهی که با همه گذشته پر افتخار علمیش ناخون می جود، نابغه ای که بی دلیل با خود سخن می گوید، برادر شهیدی که برهنه از سلول خود بیرون می دود. خدایا من دنیای شیرین با تو بودن را در این سلول تنگ به دنیای بزرگی که تو با من نباشی ترجیح می دهم. دستت را روی سینم بگذار. دستت را روی سینم بگذار و هراس و شتاب تپش‌های قلبم را آرام کن. مرا از زمینی که بدان چسبیدم جدا ساز و از تعلقات باز دارنده بازم بدار. خدایا دو روز است که در سلول مجاور من یک جوان سخت ناله می کند. خدایا اینجا زمستان است و هوا سرد، بیا و داغم کن، بگذار من در گرمای تو آب شوم و با بهار نفسهای تو بشکفم. هر روز مرا بکش و دوباره از نو حیاتم بده،
این قابلیت را از من مگیر. خوشا به حال کشته‌ای که خونیش تو باشی و خوشا به حال کشته‌ای که تو حیاتش بدهی.